سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستین و این ویدیو رو میبینید خوب و عالی باشید. ما در شهر زیبای دبی هستیم. اومدیم به منطقه مارینا، یکی از توریستی ترین مناطق دبی که پر از آسمون خراشه. قراره که تو این ویدیو یکی از بهترین و محبوب ترین تفریحات دبی رو بریم و بهتون نشون بدیم. قایق زرد، قراره که سوار قایق زرد بشیم، یلو بوتس، و بریم و کل منطقه مارینا و بعدش پالم جمیرا رو با هم دیگه ببینیم. امیدوارم که دیدن این ویدیو لذت ببرید. قبل از اینکه سوار قایق بشیم بهتون بگم که این قایق مدت زمانش از 45 دقیقه هستش، 60 دقیقه تا 100 دقیقه، که قیمتش به درهم میشه نفری 150 تا 300 درهم که به دلار میشه حدود 40 تا 80 دلار. برای ایرانی ها هم تقریبا نفری 2 میلیون هست تا اگه 100 دقیقه بخواین نفری 4 میلیون. ما هم بلیت قایق زرد رو از سایت معتبر دبی بلیت گرفتیم، بریم که با هم دیگه سوار قایق زرد بشیم و لذت ببریم.
اینم از یلو بوت، قایق زرد که واقعا وقتی که سوارش میشیم خیلی لذت بخشه. همین که بین این همه آسمون خراش میریم واقعا خیلی دیدنیه. یک سری اینجا هم قایق‌های خصوصی و حالا تفریحی دیدید که اینا رو هم میتونید هر وقت اومدید رزرو کنید. دوستان عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید. خیلی ممنونیم که مثل همیشه ما ویدیوها حمایت میکنید. ما سعی میکنیم که بهترین جاها رو در هر جای ایران و جهان بهتون نشون بدیم. امیدوارم که لذت برده باشید. حتما نظرتون رو مثل همیشه به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنیم. مواظب خودتون هم باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.